هر زبان خیلی خوش اومدی به جلسه 20 آموزش زبان آلمانی. من غزاله یقینی هستم. امروز قراره با هم دیگه در مورد وونونگ یا همون خونه صحبت بکنیم که چطوری خونه ها تو آلمان اجاره داده میشن، شرایط به چه صورته و یه سری ورکشاپ یاد بگیم و یه کوچیکلو هم در مورد داتیو صحبت کنیم. میدونم جلسه پیش خیلی در مورد داتیو آکوزاتیو صحبت کردیم، ولی یه ریویو هم داشته باشیم نسبت به جلسه پیش که یه بار دیگه داتیوها رو هم مرور کرده باشیم. خیلی خب، حالا توی تایل آ داریم می‌خوایم در مورد داتیو صحبت بکنیم. از تایل ب میریم کلا در مورد وونونگا. خیلی خب، اینجا ما گفتیم که یه سری پرپوزیسیون داشتیم توی آلمانیا که هم آکوزاتیو بودن هم داتیو بودن. اسمشون لوکال پرپوزیسیون بود که میایم با توجه به وربمون نگاه میکنیم که وربمون اگه آکوزاتیو سازه مثلا ازش سوال بکنیم ووهین یعنی داریم حرکت میکنیم، یا آکوزاتیو سازه پس بعدش آکوزاتیو میاد. اگه وربمون داتیو سازه یا کلا ثابته حرکت نمیکنه میشه داتیو، یعنی بعد از اون پرپوزیسیون داتیو میاد. حالا میخوایم یه سری پرپوزیسیونی که اینجا بهش اشاره کردیم در مورد این و آف صحبت بکنیم که این و آف از جمله پرپوزیسیونه خیلی کاربردیه که ما خیلی از این و آف استفاده میکنیم کلا توی صحبت کردنمون. بریم ببینیم. ما اینجا میخوایم در مورد داتیو بودنش صحبت بکنیم. پس گفتیم که وقتی سوال میکنیم و اون شی یا اون چیز یا اون شخص ممکنه در جایی وجود داشته باشه، در جایی ثابت باشه و حرکت نکنه، پس داتیو میشه. به طور مثال ماسکولین گفتیم میشه دم، نویترال میشه دم و فمینین میشه در. خب حالا میگه که وقتی میخوایم بگم که من در پارک هستم، در جایی بودن که اینجا معنی این میشه در، میشه این پارک auf dem Baum, im Zentrum, auf dem Land, in der Stadt, auf der Parkbank. بانک یعنی چی؟ ببین بانک یه نومنیه. من اینجا می‌نویسم بانکو، فمینی هم هست، می‌نویسم دی بانک. دو تا معنی داره. یکی معنی بانک میشه همون بانکی که تو فارسی استفاده میکنیم، یکی به معنی نیمکت میشه، نیمکت توی پارک میشه. مثل اینجا می‌نویسم وی شتول، البته شتول املاتش پلوراله، وی شتوله یعنی مثل صندلی مونه، ولی صندلی که توی پارک هسته رو بهش میگم بانک. پس اینو بدون، بانک دو تا معنی داره، که معنی بانک میشه، معنی بعدش به معنی صندلی یا همون نیمکت توی پارک رو بهش میگم بانک. پس هم میشده auf der پارک بانک. چرا یه جاهایی آفه یه جاهایی ایمه؟ چون تو یه جاهایی نمیتونی بری داخل چیزی، روی اون سطح قرار داری. مثلا پارک که یه مکانه در اینجا وجود داری، ولی بام یه درخته، شما وارد داخل درخت که نمیشه که روی درختی، پس میشه auf dem Baum. سنتروم مرکز، توی مرکزی، پس میشه این دم سنتروم. ولی لاند توی مثلا گفتم این لاند رو حفظ بکن. آفتم لاند که میگیم یعنی خارج از شهر. این یه چیز حفظ کردنی. وقتی خارج از شهر هستی یا اطراف شهر هستی رو بهش میگن آفتم لاند. ولی اگه بگی این دم لاند میشه در کشور، در داخل کشور. ولی میخوای بگی دور اون شهر هستم میگیم آفتم لاند، یا خارج اون شهر هستم مثلا روستاهای اطرافش هستم یا خارج از شهر زندگی میکنم، میشه آفتم لاند. این در شتات استفاده میشه. بانک به معنای صندلی میگیم auf der Parkbank، چون ما روی سطح نیمکت میشینیم، چون روی سطح میشینیم سطح بهش میگیم auf. پس auf برای سطح استفاده میشه، این داخل چیزی میره. این از این بود. حالا بریم دوباره اینجا رو بخونه. میگه ور oder was wo. میگه که وقتی که یه سری وربای استفاده میکنیم مثل wohnen که گفتیم فعل wohnen، ازش سوال میکنی wo wohne ich oder wo wohnst du، کجا زندگی میکنی. اینجا پرپوزیسیون این که داره استفاده میکنی یا آف داره استفاده میکنی به صورت داتیو میاد. چرا؟ چون داره ازش wo سوال میکنی. ich wohne in der Stadt، ich wohne in der Stadt. Stadt میشه شهر، در داخل شهر زندگی میکنم، یعنی در مرکز شهر زندگی میکنم یا در جایی از شهر زندگی میکنم که نزدیک مرکز شهر. یا میشه sie wohnt auf dem Land،
sie wohnt auf dem Land. گفتیم land با آف میاد که چون که وای پس بشه داتیف. چرا؟ چون من دارم میگم اطراف شهر دارم زندگی میکنم. سلام، اینجا کانال یوتیوب اپلیکیشن گو تو ترینه. شما قراره اینجا رایگان اونم با جدیت و کیفیت یک کلاس حضوری 12 تا زبان زنده دنیا رو یاد بگیریم. ما اینجا قراره هر روز یه قسمت از آموزش ها رو از سطح مبتدی تا پیشرفته برات آپلود بکنیم. اما اگه عجله داری همه دوره ها به علاوه کلی امکانات دیگه تو اپلیکیشن در دسترسه. آهان، اپلیکیشن رو میتونی از اپ استور، گوگل پلی، بازار و سایت خود گو تو ترین دانلود کنی. بیرون شهر دارم زندگی میکنم یا داخل روستا دارم زندگی میکنم. روستایی که نزدیک به شهره پس میشه آفتم لاند. اینجا میگه که وقتی میخوایم بگیم این دم مخففش میشه ایم که در مورد مخففا ما صحبت کرده بودیم جلسه پیش. پس یه بار دیگه جلسه پیش رو ببینیم، مخففا رو یه بار دیگه اونجا هم میتونیم ببینیم. پس این دم مخففش میشه ایم. این داس میشه اینس یا این دم میشه ایم. اوکی، alles klar. خیلی خوب، حالا میریم نمره 1 رو میخونیم، یه سری تمرین حل بکنیم. میشه ergänzen Sie. سوالت هم وای، پس داتیف داری صحبت بکنیم. Es ist teuer in Stadt. گفتیم شتات فمینین میشه در، میشه in der Stadt. Kinos sind hier. میگه سنتروم میشد مرکز، میشه in dem Zentrum. چرا سنتروم؟ چون که نویتراله. این دم سنتروم چون نویتراله پس میشه دم سنتروم یا میگیم این سنتروم. از این بعد من این دما رو مخفف این می نویسم. Hier kann man joggen. گفتم میخوای بدویی دویدن رو بهش میگن جوگن. خب پس میشه این پارک، چون در ازش وو سوال میکنی. این پارک kann man joggen. این پارک، ایمش خیلی کوچیک شد، من اینجا می‌نویسم این پارک. حواست باشه نومنا رو حتما اولش بزرگ بنویس. من چون یه ذره فضاش کوچیکه یه ذره تو نوشتارم مشکل دارم، ولی حتما پی رو دقت کن. پارک پیش حتما بزرگ نوشته بشه. Nummer 4. Manchmal ist es ein bisschen langweilig. langweilig میشه حوصله سربر، میشه auf dem Land. پس توی روستا وقتی آدم میره تا یه جایی بهش خوش میگذره، یه جایی بعد دیگه حوصله‌اش سر میره. البته برای کسایی که توی شهر زندگی میکنن، ممکنه کسایی هم که اونجا زندگی میکنن اصلا لنگوالیش نباشه، اتفاقا توی شهر زندگی میکنن لنگوالیش باشه. اوکی، پس میشه auf dem Land. land چون نویتراله پس تو حالت داتیف میشه dem. Nummer 5 میشه das ist schön und ruhig. اوکی، میشه اینجا زیباست و آرومه. روحیش میشه آروم، پس میشه دورف میشه روستا، میشه im Dorf ist es schön und ruhig. پس میشه im Dorf. Alles klar. Nummer 6. Hier wohne ich in der Stadt. Oder in der Straße. In der Straße oder in der Straße. Straße feminine پس میشه in der Straße. In der Straße wohne ich. اوکی، Straße وقتی که میخوای بگی تو خیابون فلانی زندگی میکنم، قبلش اسم خیابون میاریم و آخرش Straße میاریم. خب مثلا یه اسم مثلا سباستیان شتراسه، مثلا خیابون سباستیان مثلا نداریم، من دارم مثال میزنم. یا کلن شتراسه، خیابون کلن یا کلن شتراسه. پس وقتی میخوایم بگیم خیابون فلانجا، شتراسه رو میاریم تم میاریم وقتی میخوایم آدرس بدیم. شتراسه هم دیا، پس میشه این در شتراسه. Nummer 7. Da feiern wir im Club. Im Club feiern wir. feiern ورب یعنی جشن گرفتن. im Club. اوکی، این کلوب feiern wir. alles klar. پس این پرپوزیسیون اینو آفو که تو حالت داتیو وقتی داریم ازش و سوال میکنیم، آرتیکل به چه صورت میاد. بریم یه لذت ترینینگ با هم دیگه بخونیم و یه سری ورکشاپ ممکنه از توش در بیاریم با هم دیگه یاد بگیریم و اینکه سوالایی که اینجا داره رو جواب بدیم. So wohne ich immer. Es ist super hier. Okay, es ist oft laut und die Wohnungen sind klein und teuer, aber es gibt Geschäfte, Restaurants, Cafés und Kinos. Man kann einkaufen, Filme sehen und vietnamesisch, griechisch und italienisch essen. داره در مورد غذاها صحبت میکنه. میگه غذای ویتنامزیش، گریشیش میشه مثلا یونانی، ایتالیانیش میشه ایتالی، غذاهای ایتالیایی، ویتنامی و
یونانی میتونیم بخوریم. Die U-Bahn ist hier in der Straße. Ich bin in 10 Minuten ins Zentrum. Auch der Stadtpark, die Tiergarten ist nicht weit von hier. Im Stadtpark können wir Radfahren, skaten, joggen und grillen. Ich wohne gerne hier in der Stadt. پس داره میگه که من در کجا زندگی میکنم؟ این در شتات زندگی میکنم. پس گفتیم وقتی میگم داریم این در شتات میکنیم جزوه‌های حین تدریس رو دیدی؟ چطور میتونی داشته باشیشون؟ همه این جزوات داخل اپلیکیشن موجوده و شما میتونید به راحتی دانلودشون بکنین و حین تدریس ازشون استفاده کنید. کاری که بچه زرنگا میکنن. همه این جزوات توسط اساتید دوره و با نظارت دقیق تیم گوتوترین تهیه و طراحی و تنظیم شدن و در اختیار شما قرار گرفتن. شما میتونید اپلیکیشن رو از اپ استور، گوگل پلی، بازار و یا وبسایت گوتوترین نصب کنید. میکنیم این نزدیک به مرکز شهر. میبینید نوشته Ich bin in 10 Minuten im Zentrum. پس توی 10 دقیقه تا مرکز شهر فاصله داره. پس این در شتات رو اینجا واسه توصیف کرده توی متن. این بعدی مارتا. ببینید مارتا کجا زندگی میکنه. پس اما گفت من این در شتات زندگی میکنم. حالا میریم مارتا ببینیم کجا زندگی میکنه. Hier im Dorf. پس توی دورف زندگی میکنه. Hier im Dorf ist es ein bisschen langweilig, aber es ist sehr schön, sehr grün und ruhig. grün میشه سبز. زیر grün استفاده میکنه یعنی که محیط زیست خیلی زیبایی داره، پر از درخته، پر از جنگله. Und die Häuser sind alt und groß und auch die Miete sind okay. Es gibt eine Kirche und einen Kindergarten. آها میته. میته اینجا من می‌نویسم دی میته میشه اجاره. وربش میتنه. وربش میشه میتن. اجاره دادن یعنی چی؟ یعنی من یه خونه رو دارم اجارهش کردم و دارم پول بابتش پرداخت میکنم، پس میشه میتن. یا دی میته. گگنتالش میشه فرمیتن یعنی من یه خونه دارم به کسی اجاره میکنم و ازش پول میگیرم. وقتی من خونه رو اجاره میکنم و بابتش پول میدم فعلش میشه میتن. ولی وقتی خودم خونه دارم میخوام خونه رو به کسی دیگه اجاره کنم و بابتش پول میگیرم میشه فرمیتن. خود نومنش هم میشه میته. اینجا پلوراله. میگه اجاره ها اوکی هستن، یعنی قیمت اجاره های خونه توی دورف، توی همون روستا یا اطراف شهر خوبه، اوکیه. Es gibt eine Kirche und eine Kindergarten. Okay, Geschäfte und Banken sind in Prenzlau. Prenzlau اسم شهرشه، اسم محدودشه. Das ist nicht weit. Prenzlau hat auch einen Bahnhof. Ich bin in 50 Minuten in Berlin. آها پس داره توی اطراف برلین داره زندگی میکنه. میگه تو 50 دقیقه فاصله دارم تا برلین، پس مشخص بیرون شهره. Ich wohne gerne hier auf dem Land. پس متوجه شدی auf dem Land یعنی چی؟ auf dem Land یعنی im Dorf. auf dem Land یعنی که in 50 Minuten in Berlin یعنی 50 دقیقه که شاید هم بیشتر تا اون شهر فاصله داره. پس auf dem Land Gegenteil in der Stadt. میریم سمت راست اکستراس رو میخونیم. میگه اسکیپت یعنی چی؟ اسکیپ یعنی دا است. دا یعنی اونجا یا اینجا. اسکیپ یعنی وجود داشتم. میخوام بگم یه چیزی اینجا وجود داره. مثلا میگم که in Berlin gibt es viele Geschäfte, Banken, Garten und so weiter. پس gibt es یه فعلیه که همیشه با اس میاد، واسه همین gibt میشه چون اس زینگولاره پس میشه gibt es. in Berlin gibt es Geschäfte, بانک اون زوبته یعنی وجود داره مغازه ها، بانک ها و چیزهای دیگه. دورف گگنتایل شتاته. میترم که اینجا من گفتم آرتیکلش فمینینه پس دورف دسته، شتات دیه، میتم دیه. وایت گفته معنی دور میشه، معنی دور رو بهش میگم وایت. برلین بانکوک مثلا وایت فون برلین. توی مثلا اینجا مثلا میخوام بگم یک جایی دوره از مثلا پرنسلاو من یه جمله باش بسازم با وایت. پرنسلاو ist weit یا مثلا دقیقه شو بنویسم ist 50 Minuten
Minuten weit von Berlin. بقیش اینجا می‌نویسم von Berlin. پس متوجه شدی وایت یعنی چی؟ وایت همیشه با فون میاد، بعدش کنارش اسم یه شهر میاد. پس میگه پراوسلا 50 دقیقه با برلین فاصله داره. پس وایت که میاد به معنی فاصله میشه، معنی دور میشه. گگنتایلش میشه انگ میشه نزدیک، وایت میشه دور. اوکی، نیشت وایت گگنتایل همون وایت میشه. نیشت وایت یعنی خیلی دور نیست. این میگه پرانسلا با برلین زیاد دور نیست. این داره از لحاظ مکانی توی یک کشور میگه. اینجا داره در مورد 2 تا شهر تو کشورهای مختلف میگه. میگه پرانسلا با برلین دور هست 50 دقیقه، ولی نسبت به بانکوک اونقدر دور نیست. پس بانکوک اسم یه شهر توی تایلند که نسبت به برلین خب خیلی فاصله داره و همین دلیل ازش وایت استفاده میکنم. ولی وقتی خیلی دور نباشه میگیم نیشت وایت، یعنی خیلی دور نیست در واقع نیشت وایت. اینجا هم نوشته شتات میشه شهر، لاند میشه اطراف شهر، جاهایی که پر از جنگل درخت. چیزایی که گفتیم رو یاد گرفتی؟ خودت رو به چالش بکش. فقط کافیه یه سر به اپلیکیشن گوت ترین بزنی. آخر هر جلسه و دوره یه آزمون کاملا استاندارد مطابق با مطالب تدریسی طراحی شده تا خودت رو بسنجی. حتی میتونی پاسخ درست سوال‌ها رو هم ببینی تا مطمئن بشی همه چی خوب پیش میره. کافیه از اینجا اپلیکیشن رو دانلود کنی. یا خارج از شهر باشه. خیلی خوب، حالا دیزه ترینینگ رو میخونیم. و وونن اما و مارتا. پس اما بالای است، مارتا این پایینی است. kreuzen sie an. اما wohnt auf dem Land oder in der Stadt. گفتیم اما کجا زندگی میکنه؟ اما رو اینجا علامت زدی نوشته in der Stadt. پس میشه in der Stadt. in der Stadt. میگه مارتا که دومی است میگه wohnt auf dem Land oder in der Stadt. اینجا گفتیم auf dem Land، پس میشه مارتا wohnt auf dem Land. پس تفاوت auf dem Land و in der Stadt رو با هم دیگه یاد گرفتیم یعنی چی. میریم یه گرامر کوچیک بخونیم، بعدش بریم در مورد وونونگ کلا صحبت بکنیم. میگه که ما واقعی که داریم سوال میکنیم یا اودا ناین یا ناین فراگه میکنیم، یه جاهایی ممکنه ناین به کار نبریم یا به کار نبریم، از دوخ استفاده میکنیم. دوخ یعنی چی؟ دوخ به معنی این که وقتی که ما منفی از چیزی کسی سوال میکنیم و جوابمون یا هستش بهش میگیم دوخ، نمیگیم یا. یعنی چی؟ متوجه نشدی؟ اینجا توضیح میدم برات. این پایین زرده رو بخون. نوشته که is das Bad groß؟ میگه که مثلا اون همون بزرگه. is das Bad groß؟ یا، پس پوزیتیوه. اینجا چرا من تیک زدم پوزیتیو؟ یه پوزیتیو میزنم یا das ist groß oder das Bad ist groß. Wohnst du auf dem Land? Nein. نگاتیوه. Nein, ich wohne nicht auf dem Land. من زندگی نمیکنم. ببینی اینجا داره پوزیتیو ازت سوال میکنه. حالا میریم قسمت بعدی. میگه schlafe ich nicht auf der Couch؟ ببینی نیشت نگاتیوه، سوالم نگاتیوه. وقتی سوالم نگاتیو باشه ولی جوابم پوزیتیو باشه بهش میگیم دوخ. پس اینجا می نویسم Frage negativ Antwort میشه جواب. Antwort positiv بهش در جواب چی میگیم؟ اینجا میشه دوخ. پس هر موقع سوالت نگاتیوه با نیشت داری سوال میکنی، این نیشت رو من دورش مربع میکشم، دوخم مربع میکشم و جوابت پوزیتیوه از دوخ استفاده میکنی، نمیگی یا. ولی وقتی سوالت پوزیتیوه جوابت پوزیتیوه میگی یا. سوالت پوزیتیوه جوابت نگاتیوه میگی نه. سوالت نگاتیوه جواب پوزیتیوه میگیم دوخ. حالا بریم تمرین با هم حل بکنیم. یا nein oder doch ergänzen Sie. Nummer 1. Ist die Wohnung denn nicht im Zentrum? Doch, sie ist nicht weit von Bahnhof. خیلی خوب. جوابم اینجا nicht weit یعنی دور نیست. میگه اینجا ist die Wohnung nicht negative. نگاتیو من اینجا می‌نویسم نیشت این ستخون، چون جوابم پوزیتیوه داره میگه که نه دور نیست از بانهوف دیگه. بانهوف ها اکثرا هاپ بانهوف اگه بخوام بهش بگم، هاپت میشه اصلی. ترمینال های قطار که بهش میگن هاپت بانهوف، من اینجا بنویسم هاپت
هاپبانهوف. ترمینال‌های قطارهای اصلی که هر شهر یه هاپبانهوف داره. همیشه خدا تو سنترومن. سنتروم تو مرکزن. ببین سنتروم مرکز اونا رو با مرکز تهران مقایسه نکنی، خیلی متفاوته. تهران چند مرکزیه نسبت به شهرسازیش. چرا؟ چون مادر شهره، یه شهر بزرگه. ولی شهرهایی مثل آلمان، درسته مثلا برلین، هامبورگ، اینا شهرهای بزرگی نسبت به حساب میان، ولی بخوای برلین و هامبورگ رو مثلا با لندن، با تهران، با استانبول مقایسه بکنین خیلی کوچیکن، چون جمعیتشون پایینتر از جمعیت تهران، استانبول، شهرهای مثل توکیو و لندن هستش. واسه همین یه سوال، آخرین چیزی رایگانی که داشتی چی بود؟ به نظرت لازمه دوباره یادآوری کنم که استفاده از این اپلیکیشن کاملا رایگانه. علاوه بر ویدیوهای آموزشی، جزوه لغات و گرامر و کلی آزمون دیگه هم داره. من جای تو بودم یه نگاهی بهش مینداختم. از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گوتوترین میتونی دانلودش کنی. شهرها ممکنه برلین دو سه تا سنتروم داشته باشه ولی کوچیکه. مرکز اصلی هر شهر وسط اون شهر اگه بخوایم حساب بکنیم باشه که گفتیم آلتشتات قرار داره و چی قرار داره؟ هاپبانهوف قرار داره. واسه همه میگه زی ایست نیشت وایت فون بانهوف، منظورش هاپبانهوفه، یعنی داره تو مرکز شهر زندگی میکنه. پس این سنترومو وقتی هر جا سنتروم مرکز شدی بدون اون قسمت کل امکانات یا بیشتر امکانات خوب توی مرکز شهر قرار داره. هاپبانهوف تو مرکز شهر قرار داره. ممکنه جاهای دیدنی، جاهای که همیشه کاربری شبانه داره توی سنتروم یا مرکز شهر قرار داره. پس همه میگه که نیشت وای فون بانهوف. نمبر 2 میگه möchten Sie ein Haus in der Stadt؟ اوکی، نمیدونم چیشه، جوابشو بخونم. Wir möchten ein Haus auf dem Land. اینجا میگه من میخوام auf dem Land داشته باشم. این داره ازش سوال میکنه in der Stadt، پس نگاتیوه، میشه nein. Wir möchten ein Haus auf dem Land. Nummer 3 ist dein Büro weit von hier؟ میگه که بوغو آرتیکلش هم داسته، من اینجا مینویسم تویتخواد یعنی شرکت یا دفتر کار. میگه دفتر کارت دور از اینجا. در جواب میگه ich bin in 10 Minuten in Büro. 10 دقیقه است تا خود دفتر کار، پس نزدیکه، میشه nein ich bin in 10 Minuten im Büro. Nummer 4 in der Kindergarten denn nicht hier. ببینید nicht که اومد نگاتیوه، پس اگه جواب پوزیتیو باشه باید دخ بیارم. میگه ist der Kindergarten denn nicht hier. میگه kindergarten اینجا نیست، kindergarten میشه مهد کودک. Es ist hier in der Stadt. پوزیتیو داره جواب، میگه دخ. Es ist hier in der Stadt، همینجاست توی خود شهره. اوکی، یا منظورش مرکز شهره. نمبر 5 ist das Haus teuer؟ Die Miete ist 2000 Euro. 2000 یورو. نه آره تویا، ببخشید تویا، پس میشه گرون، میشه یا چون داره پوزیتیو سوال میکنه پس میشه یا die Miete ist 2000 Euro. دقت کن من اینو توجه نکردم، اینا رو بزرگ بنویسم، اینا رو 9 و اینش رو بزرگ بنویسم 9. دوباره این 9 بزرگه، این دو هم بزرگه. چرا؟ چون اول جمله است، اول جمله همیشه حرف اول بزرگ بنویسیم. پس من خودم کورگیرت میکنم. اوکی، نمبر 6 schläfst du denn nicht auf der couch؟ ببخشید couch میگه که روی کاناپه نمیخواری. couch پس زونونومش زوفا. couch آرتیکلش فمینینه، زوفا آرتیکلش نویتراله. من اینجا می‌نویسم das زوفا. خب heute schlafe ich auf der couch. این داره نگاتیو سوال میکنه پس میشه doch. heute schlafe ich auf der couch. schlafe که بار دیگه میگم فعل schlafen یعنی خوابیدن. schlafen از جمله فعلای اونقگل که توی دو و ارزیس این حالت آ تبدیل به اوملات میشه ایر. schläfst du و schläft er، اگه ار باشه میشه schläft er، ولی بقیهش همونطوری که هستش صرف میشه. پس تایل آ تمام شد. در مورد داتیو صحبت کردیم و یک گرامر کوچیک در مورد یا و ناین و دخ بود. حالا بریم تو تایل ب، قراره در مورد وونونگ صحبت بکنیم. وونونگ یه سری ورکشاپس من بهت یاد میدم. mein Stadt meine Wohnung یعنی شهر من، خونه ای منه. پس وونونگ دو تا معنی داره، یکی معنی خونه میشه
یکی معنی محل سکونت میشه. وقتی که نسبت به اون محل سکونت تست تعلق بکنیم بهش میگیم meine Wohnung. من نسبت به شهرم حس تعلق دارم پس خونمه. یا بهش میگن هاوس. پس هاوس و وونونگ جفتشون زونونومن. من زونونوم وونونگ رو بنویسم هاوس. وونونگ دیه واسه همین ماینه آورده. فمینین هاوس داس هاوس نویتخاله داس هاوس و دا دی وونونگ. alles klar. نومن آوردم میگه داس هاوس پس خونه میشد. وونونگ همون هاوس هم میشه. گارتن میشه در گارتن. آرتیکلش هم در گارتن. به درخت میگن بام در بام و به گل میگن دی بلوم. پلوغالش میشه دی بلومن. یه ان بهش برای پلوغالش اضافه میشه. پس این باشه. من پلوغالش رو فقط مینویسم. این فمینینه. بذاری بردی که تو فردا صبح من اینجا دارم خط میکشم. من اینجا مینویسم فمینین. این نویسم دی بلومن. این حالت پلوغالشه. چون اینجا چند تا گل آورده من دیگه پلوغالشون گفتم. این گلی که اینجاست اسمش زونن بلومنه. زونن بلومن میشه گل آفتابگردون. زونن از دی زونه میاد. زونه میشد آفتاب دیگه. پس گل آفتابگردون بهش میگن زونن بلومه. alles klar. بریم خط بعدی. صفحه بعدی در واقع. اینو از من نشنیده بگیر ولی قراره هر 5 دقیقه یه بار منو ببینی. پس اگه میخوای آموزش رو بدون من ببینی همین الان اپلیکیشن رو دانلود کن چون تو اپلیکیشن خبری از من نیست و میتونی با خیال راحت ادامه بدی. از کجا دانلود کنی؟ اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت گوتوترین. یه سری دیگه ورچاس بخونیم. حالا در مورد وونونگ رو یک ذره باز کردیم و اینجا من واسه یه شکل آوردم که هر تیکه از خونه رو چی بهش میگن. به دیوار میگن دیوال. ببینی اینجا علامت خورده. این من دورش دایره بکشم من ببینید منظورش کجا. دیوال. پس به دیوار میگن وال. به پله میگن دی ترپه. دی ترپه. به در میگن دی توا. دی توا. اسکلا. به زمین میگن در بودن. پس دیوال، دی ترپه، دی تو، در بودن. خیلی خوب. حالا توی خونه اتاق داریم دیگه. گفتیم به اتاق میگیم سیما. آرتیکلش هم داسه. اگه اتاق خواب باشه بهش میگن شلاف سیما. شلاف از ورب شلافن میاد. شلاف سیما. اگه پذیرایی باشه بهش میگن وون سیما. ببخشید پذیرایی که میشه اسیما. نشیمن. نشیمن رو بهش میگن وون سیما. وون از وونن میاد. پس ببین به جایی که پذیرایی داری میکنی مهمون میاد و داری اونجا غذا میخوری بهش میگن اسیما. اس از اسن میاد یعنی غذا خوردن. اگه داری اونجا میشینی تلویزیون ببینی نشیمن خونته میشه وون سیما. سیما که کلا معنی اتاق میشه. حالا اگه تو اون اتاق میخوای بهش میگن شلاف سیما. پس شلاف سیما دیگه اینجا داره من نمی‌نویسم. هم آرتیکل همشون هم داسته. چرا؟ چون سیما داسته. شلاف سیما میشه اتاق خواب. بریم اسلاید بعدی. حالا این خونه رو از بیرون دارم نگاه میکنم بهش. به سقف میگیم داخ. اصلا به خود ساختمون میگن گبویده. آرتیکلش هم داسته. داس گبویده یعنی ساختمون. خب خود ساختمون رو دارم از لحاظ معماری دارم میگن. داخ میشه سقف. آرتیکلش هم داسته. داس داخ. پنجره میشه داس فنستا. پارکینگی که توی خونه باشه رو بهش میگن دی گاراژه. دی گاراژه. اوکی. داس داخ، داس فنستا، دی گاراژه. حالا از لحاظ طبقات مثلا توی خونه آپارتمان بهش میگن داس آپارتمنت. داس آپارتمنت. حالا از لحاظ طبقات دو تا معنی داره. یکی اتاژه بهش میگن یکی اشتوک میگن. جفتش درسته. یا بگو اتاژه یا بگو اشتوک. جفتش معنی طبقه میشه. طبقه دوم میشه دی zweite اتاژه. zweit یادت اول دوم سوم چه بود؟ erste zweite dritte vierte fünfte sechste und so weiter. اینا قبلا یاد گرفتی. حالا میخوای بگی طبقه دوم میگی آرتیکلشو میذاره دی zweite اتاژه. حالا میخوای بگی طبقه اول خب میشه ارست دیگه اول. حالا چون آرتیکل اشتوک دره اتاژ دیه میشه در ارست تا اشتوک
چرا شد ارستا؟ مگه ارسته نبود؟ به خاطر اینکه ادجکتیو وقتی وسط نومن و آرتیکل میاد اندونگا انتهای ادجکتیو دکلیناسیون میشه، یعنی تغییر میکنه، تحت تاثیر آرتیکل قرار میگیره. حالا اینا رو جلوتر میخونیم، دکلیناسیون ادجکتیو فعلا اینا در نظر داشته باش، چون این دره بعد اینجا چیز بشه، در ارستا اشتوک بشه. alles klar. Nächste میگه das Erdgeschoss. das Erdgeschoss. Erdgeschoss میشه همکف. پس البته یه چیزی بهت بگم، چون اینجا در اومده میشه erste Stock. اگه درش رو بردارم میشه erster Stock. پس من اینجا اینو اصلاح میکنم، اینو کلا پاک کن. der erster Stock. اوکی، این ارستا پس غلط بود. ارستا زمانی میاد که آرتیکل نداره. پس طبقه از پایین میخونم. پایین میشه در کلا، زیر زمین میشه کلا. زیر زمین آرتیکلش ماسکولینه. از پایین میخونم به بالا یه بار دیگه، در کلا. نه یکی، نه دوتا، نه سه تا، 12 تا. باورم نمیشه این اپلیکیشن 12 تا از زبانهای زنده دنیا رو از سطح مبتدی تا پیشرفته آموزش میده. اونم رایگان. انگلیسی، ایتالیایی، فرانسوی، آلمانی، عربی، چینی، ژاپنی، کره‌ای، اسپانیایی، حتی ترکی استانبولی، روسی، فارسی. دیگه چی میخوای؟ از اینجا نصبش کن. Das Erdgeschoss, der erste Stock, die zweite Etage oder der zweite Stock. فرق نمیکنه میخوای اتاژه به کار ببر یا میخوای شتوک به کار ببر. پس طبقه بشه شتوک و اتاژه. کلا میشه زیر زمین. بریم اسلاید بعدی. توی محل قرارگیری یه خونه رو گفتم که توی جلسه پیش بهت گفتم وقتی که پرپوزیسیون اوبا، فوا، هینتا، اونتا رو میخوایم به عنوان ادورب ازش استفاده بکنیم، قیافش تغییر میکنه. یعنی دیگه بعدش نومه نمیارم دیگه، نمیگم اوبا داس هاوس. این اوبه به معنی اوبا سنباش بیل. حالا اگه مکانی بشه میخوام بگم کجاش قرار داره. اوبا دم هاوس مثلا میتونم بگم اوبا دم هاوس. اگه وو دارم سوال میکنم داتیو باشه. اگه ووه پس میشه اوبا دم هاوس. حالا این دم هاوس رو میخوام خط بزنم نیارم، میشه اوبن. پس دم هاوس خط میخوره پس میشه اوبن. بگم هینتا دم هاوس رو خط بزنم میشه هینتن. پس این میشه هینتا دم هاوس. خب حالا میخوام بگم فور دم هاوس. هاوس رو خط بزنم میشه فورن. میخوام بگم اونتا دم هاوس میشه اونتن. این اصلاح میکنم میشه اونتن. اونتا میشه اونتا دم هاوس میشه اونتن. اوکی alles klar. پس اوبن بالای خونه است یا همون بالاش، جلوش، پایینش، پشتش. alles klar. خیلی خوب. بعدی میگه در بالکن. تو آلمانی همون بالکونه، آرتیکلش هم دره، ماسکولینه. حالا این تراسه که بالای توی سقف خونه هستشو بهش میگن دی داخ تراسه. داخ میشد سقف، تراسه هم همون تراس میشه. دی داخ تراسه. تراسه آرتیکلش دیه. پس به تراسه‌ای که بالای سقف خونه قرار داره به عنوان بعد پنجم ساختمون داریم بهش نگاه می‌کنیم و سبزه بهش میگن دی داخ تراسه. اوکی. در بالکن دی داخ تراسه. حالا بریم با هم دیگه یه عبور حل بکنیم چیزایی که یاد گرفتیم. حالا ببینیم توی تکست به چه صورته. من اینا رو میخونم تکستو. میگه sehen Sie die Häuser auf dem Bild an. Zu wem passt das؟ ببین اینجا 2 تا خونه سمت راست نکن. اسم این وانیلا، اسم پسر اوتوه. خب ونیلا اوتو. 2 تا خونه متفاوت دارن. اگه دقت بکنی اوتو خونش 2 طبقه است، وانیلا 1 طبقه است و ویلاییه. جفتشون خونهشون ویلاییه، فقط اون ویلای 1 طبقه است، این 2 طبقه است. اوتو خونش مدرنه، وانیلا خونش خب یه ذره ساده است. وانیلا نکو پشتش گارتن داره.
اوتو هم گارتن داره ولی هیچی تو گارتنش نداره، خالیه. بعد اوتو پارکینگ داره، اون پارکینگ نداره. پس خوب به عکس نگاه بکن قشنگ. بعد بریم سراغ تکست که ببینیم کدومش مال کدومه. بوخشتاب آ. Das Haus ist groß und elegant. elegant معنی شیک میشه. بین این کدومه؟ پس groß بزرگ، اون elegant، پس میشه اوتو. Buchstabe B. Das Haus ist klein und gemütlich. klein und gemütlich. چون گفته klein و gemütlich پس میشه vanille. Buchstabe C. Im Garten sind viele Blumen. بلومه گفتیم که جمع گل ها بود دیگه. دی بلومه پلوغالش میشه بلومن. میبینی اینجا گل داریم ولی اینجا هیچی نداریم، پس میشه vanilla. Buchstabe D. Im Garten steht ein Baum. باوم میشد درخت، اینجا هیچی نداریم پس دوباره میشه vanilla. Buchstabe E. Das Haus hat viele Fenster. Fenster میشد پنجره. نگاه کن اینم پنجره زیاد داره ولی این یکی پنجرهاش بیشتره. میبینی 1 2 3 4 5 6 7 یه عالم پنجره داره، حتی تو سقفش هم پنجره داره، پس میشه اوتو. Buchstabe F. Das Haus hat eine Treppe. به پله میگفتیم treppe دیگه، پس میشه اوتو. میریم پایین رو میخونیم. پایین یه سری ادجکتیو برات آورده که بعد جا خالی رو پر بکنیم. من اینجا ادجکتیو رو بهش اشاره میکنیم. ادجکتیو صفت بودن که در واقع بیان کننده نومن بودن که میشد آیگنشافت. آیگنشافت میشه ویژگی، بیان کننده ویژگی نومن هستن که به طور مثال اینجا پوزیتیو، اینجا نگاتیو. پوزیتیو میشه شön، تا الان بلد بودیم. نگاتیوش میشه hässlich. با توجه به عکس نگاه کنیم مشخصه. schön das Gegenteil ist hässlich. Interessant das Gegenteil ist langweilig. Langweilig. ist ruhig. Ruhig das Gegenteil ist laut. Ruhig laut. laut میشه بلند، ruhig میشه آروم. neu alt. Das Gegenteil von neu ist alt. اوکی. چیزی که من گفتم یعنی دارم صحبت میکنم شاید متوجه نشی. من میگم das Gegenteil. نبینم غصه بخوری که پارتنر نداری. نه منظورم پارتنر زبانه. تو اپلیکیشن گوتوترین میتونی با بقیه زبان آموزا چت کنی، پارتنر زبان پیدا بکنی، باشون وارد چالش بشی و خب انگیزت هم چند برابر بشه. از گوگل پلی، اپ استور، بازار و وبسایت گوتوترین این اپلیکیشن رو نصب کن. تایل فون 3 تا نقطه میزنم. حالا هر ادجکتیو میتونه باشه یا نومن باشه. Das Gegenteil von etwas ist مثلا etwas. به طور مثال das Gegenteil von، من اینجا دوباره می نویسم das Gegenteil von schön ist hässlich. hässlich. خیلی هم خوش خط نوشتم. اوکی. Das Gegenteil von schön ist hässlich. پس مخالفه. شون میشه hässlich. hässlich میشه زشت، شون میشه زیبا. حالا همینا اینجا آورده. hässlich, schön, laut, interessant, teuer, alt, billig, super, langweilig und ruhig. اوکی. Das Gegenteil von teuer ist billig. من اینجا با فلش میذارم. Das Gegenteil von teuer ist billig. Das Gegenteil von alt ist neu. Das Gegenteil von ruhig ist laut. Und so weiter. Das Gegenteil von hässlich ist schön. پس یه جمله یاد گرفتیم. میخوای بگیم مخالف این چیز چی میشه؟ از این استفاده کنیم. فون میشه از. Das Gegenteil von برای مالکیت استفاده میکنه. حالت گنتیو داره. میخوای بگی مخالفه، ما تو فارسی میذاریم. مخالفه مثلا زیبا میشه زشت، یا تو انگلیسی ما میگیم آف. خب پس فون به آلمانی میشه فون. اسکلا. میریم صفحه بعدی. حالا یکی اون ورچاسایی که یاد گرفتیم و یه سری جدیدترش رو قرار بیشتر با هم یاد بگیریم. داخل خونه، هر قسمت خونه اسمش چیه از لحاظ معماری. نوشته wie heißen die Zimmer. notieren Sie die Buchstaben. Buchstaben میشه پس حروف دیگه.
میگه کیندت سیما. کیندا بشه بچه، سیما بشه اتاق. پس اتاق بچه خودش زده بوخشتابه آ. پس بوخشتابه آ میگه کیندت سیما. وون سیما گفتیم محلی که نشیمن خونه است بهش میگیم وون سیما. توی اینا نگاه کن. وون سیما میشه بوخشتابه گ میتونه باشه یا بوخشتابه گ. من اینجا می‌نویسم بوخشتابه گ. پس اینجا وون سیما. دی کوشه. دی کوشه. کوشه میشه آشپزخونه که میشه بوخشتابه F. Nächste, das Arbeitszimmer. Das Arbeitszimmer. Arbeit از arbeiten میاد. یادت میگفتی ich arbeite als zum Beispiel ich arbeite als Lehrerin, ich arbeite als Architektin, ich arbeite als Ingenieur und so weiter. این همونه. Arbeit از arbeiten میاد. پس اتاق کار میشه دیگه. پس تو اینا ما نگاه بکنیم. اتاق کار زده بوخشتابه د. Deswegen das passt zu Buchstabe D. Nächste Schlafzimmer. Schlafzimmer میشه Buchstabe B. Nächste das Bad. Das Bad. به همون میگم باد. توی اینو نگاه بکنیم. باد میشه Buchstabe C. Die Toilette. Die Toilette. به دستشویی میگن تویلت که میشه Buchstabe E. پس تو Buchstabe E. Nächste der Flur. Der Flur. oder der Flur. بهتره der Flur بهتره بگیم بهتره. میشه Buchstabe H. ورودی اون ساختمون رو بهش میگن فلور. میشه Buchstabe H. Nächste ist das Erdgeschoss. Erdgeschoss. Erdgeschoss میشد همکف دیگه. پس میشه Buchstabe J. Nächste میگیم erster Stock. erster Stock. Stock میشد طبقه دیگه. erster هم اول میشد. پس میشه Buchstabe I. پس این نومنایی بود که تا اینجا یاد گرفتیم. من با دیگه ازش بخونم. Das Kinderzimmer, das Wohnzimmer, die Küche, das Arbeitszimmer, das Schlafzimmer, das Bad, die Toilette, der Flur, das Erdgeschoss und der erste Stock. دقت کن. ز نخون اینا. گفتم ز آلمانی رو میخوای تلفظ بکنی بگو س. اس همون اس که چطوری س یا همون سی خودمون. من اینجا می‌نویسم س. خب و زبون تو بچسبون، نوک زبون تو بچسبون پشت دندونت بگو تس تس. Zimmer, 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 Schlafzimmer, Wohnzimmer, Arbeitszimmer, Kinderzimmer. بذاریم باهاتون صادق باشم. هوش مصنوعی که دیگه نمیتونین از زندگیتون حذفش بکنید. ما هم نتونستیم از اپلیکیشنمون جدا کنیم. چیکار کردیم؟ اومدیم یه قسمت به اسم چت با هوش مصنوعی درست کردیم. چیکار میکنه؟ کارهای جالب. مثلا باعث میشه که رایتینگتون تقویت بشه. حالا میخوایم بدونین از کجا میتونین اپلیکیشن رو دانلود بکنید؟ از اپ استور، گوگل پلی، بازار و وبسایت GoToTrain. بقیه‌اش هم که این خودش خونده میشه. بریم پایین. قسمت پایین یه هورد ترینینگ با هم دیگه داریم. اینو گوش بدیم. من اول لزنشو اون ورد تکستشو میخونم و با هم دیگه گوش میدیم. میگه النا اون مقیه اوند گلوکشتاد. گلوکشتاد میشه مدینه فاضله. حالا خیلی فارسی دارم میگم. به مدینه فاضله به آلمانی میگن گلوکشتاد. مدینه فاضله چیه؟ خوبیش اینه که تنها شهری که مدینه فاضله چی میگن اون طرز تفکرش به واقعیت تبدیل شد شهر اصفهان خودمونه. که اینجا چه نوع فکری بود؟ فکر مدینه فاضله اینه که ما توی یه شهری زندگی بکنیم که از هر لحاظی بهترین باشه برای شهروندش، از لحاظ معماری، از لحاظ جغرافیا، از لحاظ اجتماعی، فرهنگی و خدمات رسانی که اون شهر داره. البته مدینه فاضله که دارم میگم اون اصفهان برمیگرده به شاه عباس که اصفهان در زمان شاه عباس مدینه فاضله بود. پس مدینه فاضله این واژه‌ش رو با فارسی برای توصیف کرد که مدینه فاضله چیه. حالا به آلمانی بهش میگن گلوکشتاد، یعنی شهری که هر چی که دلت بخواد درش هست و میتونی مثل یه شهر رویایی برات میمونه، که تنها شهری که تو دنیا
مدینه فاضلش به واقعیت تبدیل شد، شهر اصفهان در زمان شاه عباس بود. اوکی، حالا اینو به کنار، اگه وارد تاریخ ایران شدیم کارش نداریم، میریم توی تکستمون از بحثمون خارج نشیم. میگه هاقن زیون کاتست زی آن، میگه که اینا رو علامت گذاری بکن. من میخونم بوخشتاب آ النا و ماریا. پس این دوتا اسمشون النا و ماریا. بعد ببینیم چی کار میکنن. spielen ein Computerspiel oder wohnen auch in Glückstadt. پس Stichpunktش چیه؟ spielen، Stichpunkt این wohnen. بعد ببینیم دارن بازی میکنن یا دارن زندگی میکنن. Buchstabe B. Otto ist Single und hat keine Kinder, geschieden und hat 2 Kinder. پس Single و keine Kinder Stichpunkt همه. پایین نوشته geschieden und 2 Kinder چیزمه Stichpunkt همه. Buchstabe C. Vanilla ist Ottos Nachbarin oder Ottos Frau. این اسی که اینجا اومده مثل آپاستروف اس تو انگلیسیه، حالت مالکیته، فقط با این تفاوت آپاستروف نداره، اسم چسب به نومن. میگه نخباغین میشه همسایه اوتوه، oder Frau آتوس فرا میشه همسر اوتوه. پس فرا به معنی خانم میشه، یکیش یکی معنی همسر میشه، پس 2 تا معنی داره. Buchstabe D میگه Elena und Maria meinen Autos braucht. Auto braucht یعنی اوتو احتیاج داره. eine Frau oder keine Frau. پس اینجا keine Frau کلش اشتیشپونکته چون این نگاتیوه. پس وقتی این پوزیتیوه. گفتیم کاین همیشه نگاتیوه آینه دیگه. هر موقع بخوایم نومنمون رو منفی بکنیم، آرتیکل نگاتیو ازش استفاده کنیم، از کاین استفاده کنیم. پایینش هم به گنتیو اشاره کرده. گنتیو میشه ضمیر آرتیکل حالت مالکیت که وقتی حالت مالکیت میخوایم یه چیزی رو بگیم، اوتوز نخباغن میشه همسایه اوتوز که در جواب که به آلمانی میشه دی نخباغن فون اوتو. فون یادت بهت اسلاید پیش گفتم یعنی چی؟ این همینه. یا میتونی از این استفاده کنی یا از این استفاده کنی، یا میتونی بگی اوتوز نخباغن یا میتونی بگین دی نخباغن فون اوتو. اوتوز فراو چی میشه؟ میشه دی فراو فون اوتو. alles klar. پس تا اینجا نگاه کردیم، حقوق رو گوش میدیم با توجه به اشتیشپونکت، بعد علامت بزنیم کدوم درسته. Aufgabe 4 und 5. Das ist Ottos Haus. Hey, das ist aber groß. Wie viele Zimmer hat sein Haus denn? Das weiß ich nicht. Warte mal. Hier vorne links ist die Küche. Dahinter ist Ottos Arbeitszimmer und rechts ist sein Wohnzimmer. Also 3 Zimmer unten im Erdgeschoss und oben? Im ersten Stock gibt's 2 Schlafzimmer und 2 Kinderzimmer. 4 oben plus 3 unten. Das sind 7. 7 Zimmer. Boah, ganz schön viele. Da oben ist sein Balkon und da hinten ist seine Garage und sein Auto. Wow, Ottos Auto sieht cool aus. Und sein Haus? Wie findest du Ottos Haus? Sein Haus finde ich schön, aber seinen Garten mag ich nicht so. Warum nicht? Naja, weißt du, das sind ja nicht mal Blumen. Genau das hat meine Mama auch gesagt. Sie meint, hier fehlt eine Frau. Was ist denn mit Ottos Frau? Ist er geschieden oder was? Seine Frau? Otto hat keine Frau. Was? Aber von wem sind denn dann seine Kinder? Seine Kinder? Naja, da sind doch 2 Kinderzimmer, oder? Ja, aber er hat noch keine Kinder. Er möchte gerne welche, aber... Okay, dann braucht er jetzt eine Frau. Zum Beispiel seine Nachbarin. Vanilla, meinst du? Die ist doch lieb, oder? Na ja, schon. Und sieh mal da, Vanillas Garten. اپلیکیشن رو از کجا دانلود کنی؟ از هر جا که دلت بخواد. اپلیکیشن گوتترین تا هر پلتفرمی که فکرش رو بکنی در دسترسه. اپ استور، گوگل پلی، بازار و حتی وبسایت خود گوتترین. همه لینک ها هم تو کپشن همین پست موجوده. اما من میگم از اپ استور یا گوگل پلی دانلود کن که اپلیکیشن به صورت اتوماتیک آپدیت بشه. Die vielen Blumen. Du, weißt du, was ich glaube? Die beiden können nicht zusammenpassen. Okay.
پس تو بوخشتاب اینا توی گلوکشتاد زندگی نمیکنن. پس میشه erste spielen ein Computerspiel. Buchstabe B, Otto hat keine Frau und keine Kinder. Deswegen erste ist richtig Single und hat keine Kinder. Buchstabe C, Vanilla ist Ottos Nachbarin oder Ottos Frau. پس Ottos گفتیم سینگل دیگه keine Frau. پس میشه Ottos Nachbarin. چون بهشم توی حقوقم گفت Vanilla ist Ottos Nachbarin. Buchstabe D, Elena und Maria meinen Otto braucht eine Frau. اوکی؟ پس erste درسته میشه eine Frau. خب حقوق انجام دادیم، بریم صفحه بعدی. صفحه بعدی قراره با هم دیگه درک مطلب داشته باشیم. گفتم میخوام در مورد wohnung توی آلمان صحبت بکنیم. اینا رو من میخونم، در Stichpunktش رو قراره با هم دیگه علامت بزنیم. اینکه überfliegen Sie die Anzeige und notieren Sie. میگه برین روی überfliegen یعنی پرشی داشته باشین روی آنزایگه. پس به تبلیغ میگن آنزایگه. روی تبلیغای برشی داشته باشیم و باید نوت برداریم. نمره 1 نوشته wer sucht eine Wohnung oder ein Haus. نمره 2 میگه wer bietet eine Wohnung oder ein Haus an. anbieten یعنی ارائه دادن. نمره 1 پس کسی که دنبال خونه میگرده. نمره 2 کسی که داره خونه ارائه میده. پس نمره 1 میشه کسی که خونه اجاره میکنه. نمره 2 کسی که داره خونه اجاره میده. پس یاد گفتیم میتن اون فرمیتن. پس به کسی که خونه اجاره میده میگن فرمیتا. پس به این میگن فرمیتا. آرتیکش هم داره. میریم نمره 1 رو بخشتاب آ رو میخونیم که خودش زده نمره 1 پس کسی که دنبال خونه میگرده. نوشته Glückstadt oder Stadtmitte. اسم اون محدودش Glückstadt یا Stadtmitte میشه مرکزشه. Schöne Zwei-Zimmer Wohnung 24 Quadratmeter. Quadratmeter اینجا هست. متر مربع رو بهش میگن Quadratmeter. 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 اوکی. 54 Quadratmeter. پس 54 متر مربع. Im dritten Stück Aufzug میشه همون آسانسور. آرتیکش هم داره. Der Aufzug. Mit Küche, Bad und Balkon. Eigener Stellplatz in der Tiefgarage. Eigen یعنی شخصی. میگه اشتلپلاس هم پارکینگ میشه. میگه توی تیف گاراژ، توی همون گاراژ یه محدوده‌ای برای خودش داره. اشتلپلاس میشه محدوده‌ای برای پارک کردن، ولی خود پارکینگ میشه تیف گاراژ. 500 Euro plus 2100 Euro Nebenkosten. Sofort frei. Was ist der Nebenkosten? اوکی ببین میته یه دونه داشتیم میته دی میته. ببین الان میته این 400 euro. خب نبنکاستنشو میگه. نبنکاستن چیه؟ میشه هزینه های جانبی. هزینه جانبی چیه؟ مثل پول آب برق گاز یا پول شارژ خونه. اینا رو بهش میگن نبنکاستن. میگه اجارش اینه ولی نبنکاستنش هم 121 euro. ببین نکن در مورد اجاره کردن خونه بگم. خونه ها مثل ایران پول پیش میگیرن، بهش میگن کاتسیون. دی کاتسیون. خب من یه توضیح میدم بعد بریم بقیه‌شو بخونیم. دی کاتسیون. پس به کاتسیون میگم پیش، میته میشه اجاره. کاتسیون چقدره؟ پول 3 ماه اجاره کالت میتر رو، حالا بهت میگم کالت چیه. پول 3 ماه اجاره کالت میتر رو بذار رو هم دیگه میشه کاتسیون، میشه پول پیشت و اجارت رو بهش میگم میته. حالا ما انواع اجاره کردن داریم. من اینجا می نویسم Warmmiete und Kaltmiete. Warmmiete und Kaltmiete. یعنی چی Warmmiete Kaltmiete؟ Warm میشه گرم، کالت میشه سرد. اینا اولشو بزرگ بنویس دیگه، من دیگه چیز نکنم، تاکید نکنم. خب ببین وارم چیه؟ وارمیته چیه؟ کالتمیته چیه؟ وقتی که اجاره خونت و نبنکوستنت با هم باشه بهش میگم وارمیته.
پس نبنکوستن و اجاره خونه با هم میشه وارم میته. سلام، اینجا کانال یوتیوب اپلیکیشن گو تو ترینه. شما قراره اینجا رایگان اونم با جدیت و کیفیت یک کلاس حضوری 12 تا زبان زنده دنیا رو یاد بگیرین. ما اینجا قراره هر روز یه قسمت از آموزش ها رو از سطح مبتدی تا پیشرفته برات آپلود بکنیم. اما اگه عجله داری همه دوره ها به علاوه کلی امکانات دیگه تو اپلیکیشن در دسترسه. آهان، اپلیکیشن رو میتونی از اپ استور، گوگل پلی، بازار و سایت خود گو تو ترین دانلود کنی. ولی فقط اجاره خونه داخلش باشه و نبنکوستن باید جدا پرداخت بکنی، به اون میگن کالت میته. حواست باشه وقتی خونه توی آلمان اجاره میکنی از صاحبخونه بپرس این وارم میته است یا کالت میته است. اگه وارم میته است پس میدونی که نباید هزینه اضافه کنارش بدی، ولی اگه کالت میته است میدونی که باید ماهیانه هزینه اضافه بدی. حالا اون هزینه اضافی رو که میشه هزینه های جانی مثل پول آب، برق، گاز، شارژ خونه رو باید یا به هاوس مایستا بدی، هاوس مایستا میشه کسی که مدیر ساختمانه، بدی اونجا، یا باید به خود صاحب خونه اونو پرداخت بکنیم. پس نحوه پرداخت نبنکوستن هم باز باید از صاحب خونه بپرسی. پس این در مورد سوالی بودش که در واقع ببخشید میته بود که به تو بخش وارم میته اون کالت میته بود. حالا بریم بخشتاب ب. میگه پلیزیستین میشه کسی که پلیسه. پلیزیستین یک پلیس خانم sucht dringend eineinhalb bis zwei Zimmer Wohnung. eineinhalb من اینجا می نویسم eineinhalb یعنی 1.5. eineinhalb میشه 1.5. خب 1.5 یعنی 1.5 که میشه 1/5. 1.5 میگن eineinhalb oder 1/2. 1.5 اتاق خواب یا 2 تا اتاق خواب. یعنی چی 1.5 اتاق خواب؟ یعنی که یکی از اتاق خوابش مقدار مترش پایین تره، یا اتاق نشیمن هم جزو اتاق خواب حساب میکنن. اتاق نشیمن به همراه یه اتاق خوابی که داره اونو بهش میگن 1.5. oder zwei Zimmer Wohnung in Glückstadt oder Stadtmitte oder Nord circa 40 bis 50 Quadratmeter. Nicht über 500 Euro inklusiv. این مخفف اینکلوسیو یعنی شامل بودن. یعنی چی؟ یعنی نبنکوستن و میته روی همدیگه 500 تا بیشتر نشه. gern auch mobiliert از موبل میاد، یعنی مبله شده است. کنتاکت هم که ایمیلشو نوشته. پس این کسی که داره دنبال خونه میگرده، پس میشه نمره 1. Buchstabe C Blumenstraße 12. پس گفتم اسم خیابون که میخوای بگی قبلش اسم بیا. Blumenstraße چه خیابون گل. Nettes kleines Haus 120 Quadratmeter 4 Zimmer in CE مخفف Zimmer. Küche 2 Bäder schöner großer Garten 700 Quadratmeter. Mieten 880 Euro plus Nebenkosten 200 Euro. اوکی، پس این داره در مورد خونه تعریف میکنه. پس فرمیتر داره خونه رو اجاره میده، پس میشه نمره 2. این انکا مخفف نبنکوستنه که من این بالا واسط نوشتم. این که ال مخفف اینکلوزیو. من اینجا بنویسم اینکلوزیو پس میشه شامل بودن دیگه. شامل چیزی باشه رو بهش میگن اینکلوزیو. انکام شه نبنکوستن. سی هم که مخفف سیمان. Buchstabe D Glückstadt زود میشه جنوب. Apartment 32 Quadratmeter im Erdgeschoss مخفف Erdgeschoss. Wohn- und Schlafraum. Wohnraum und Schlafraum. این مثلا همین چون رام دوبار تکرار شده اینجا دیگه نیورده. plus Küche mit Kühlschrank und Herd, Monatsmiete 320 inklusive Nebenkosten. چون اینجا دمده اویروش گفته که منات بشه اجاره ماهیانش چقدر و در مورد آپارتمان توضیح داده، پس میشه نمره 2. کسی که داره خونه ارائه میده. Buchstabe E Super wohnen wie auf dem Land und doch mitten in der Stadt. Wohngemeinschaft. WGM میشه Wohngemeinschaft. من اینجا می نویسم کجا بنویسم Die Wohngemeinschaft آرتیکلش هم دیه فمینینه. Wohngemeinschaft. اوکی، پس Wohngemeinschaft میشه WGM. Wohngemeinschaft چیه؟ یه خونه ممکنه 2-3 تا اتاق خواب داشته باشه و ممکنه یه دونه مثلا همون داشته باشه با آشپزخونه.
3 نفر دارن تو اون خونه زندگی میکنن، یعنی به ازای هر نفر یه اتاق خوابه. 3 نفر تو 3 تا اتاق دارن زندگی میکنن، هر کی یه اتاق داره، ولی حموم و کوشه یا آشپزخونه مشترکه. اینو بهش میگن وونگمانشافت، ولی اینو بدون هر نفر توی اتاق خوابن، چون برای کشور آلمان خیلی مهمه که حریم خصوصی رعایت بشه. نمیتونن 2 نفر توی اتاق خواب باشن و حتما 1 نفر برای 1 اتاق خواب باشه. Buchstabe super wohnen wir auf dem Land. خوندم اینا، دوباره میخونم. Und doch Mitte in der Stadt Wohngemeinschaft, Wohnpark, Glückstadt, Mitte. Nur noch ein Wohnungen frei. 30 bis 70 Quadratmeter. Warmmiete 360 bis 880 Euro Monat. Ihr Vermieter. اینجا خوش به فرمیتا اشاره کرده، میگه صابخونه شما فلانیه، پس تبلیغشو یکی دیگه انجام داده. واسه همین کنتاک فرمیتا رو اینطوری نوشته ایا فرمیتا. پس اینجا نماد 2. پس این کسی که داره خونه اجاره میده. Lesen Sie die Anzeige noch einmal, was passt zusammen. Markieren Sie die Wörter in den Anzeige und ordnen Sie zu. این داره در مورد یه لذت خانه‌ای که خوندیم و یک بار دیگه میخونیم و باید جاهایی که هستش رو جایگذاری بکنیم که یعنی چی. نمی‌دونم بهت گفتم یعنی چی. جزوه‌های حین تدریس رو دیدی؟ چطور میتونی داشته باشیشون؟ همه این جزوات داخل اپلیکیشن موجوده و شما میتونید به راحتی دانلودشون بکنین و حین تدریس ازشون استفاده کنید. کاری که بچه زرنگا میکنن. همه این جزوات توسط اساتید دوره و با نظارت دقیق تیم گوتوترین تهیه و طراحی و تنظیم شدن و در اختیار شما قرار گرفتن. شما میتونید اپلیکیشن رو از اپ استور، گوگل پلی، بازار و یا وبسایت گوتوترین نصب کنید. میگم شد هزینه‌های جانبی، یعنی علاوه بر اجاره خونه باید پول آب و برق گاز و شارژ خونه رو بده که اون بهش میگن nebenkosten. فرمیتر بهت گفتم میشه کسی که داره خونه اجاره میده که آرتیکلش هم در ماسکولینه. چون شخص فرمیتا اگه شخصت خانم بشه میشه فرمیترین. گفتم فمینین این میگیره. موبیلیت میشه مبله، میته پس میشه اجاره خونه. من اینو توصیف کردم برات، پس دیگه نیاز نیست برگردیم به تکست. من اینا رو میخونم تا برو به من بگو که وقتی که داریم اینا رو میخونیم یعنی چی. Buchstabe A. Man bezahlt sie jeden Monat für seine Wohnung oder sein Haus. jeden Monat یعنی هر ماه داره یه پولی پرداخت میکنه. bezahlen یعنی پرداخت کردن. پس میشه چی؟ نومافیا. پس نومافیا جلوش می‌نویسم Buchstabe A. Buchstabe B. Die neue Wohnung ist nicht leer. leer یعنی خالی، خالی نیست. In der Küche stehen zum Beispiel ein Tisch und Stühle. میگه که توی خونه ممکنه zum Beispiel این مخفف zum Beispiel یه میز یا صندلی یا وجود داشته. حالا ممکنه چیزای دیگه هم وجود داشته باشه. پس میشه خونت مبله است دیگه. پس میشه موبیلیت. Buchstabe B میشه نمره 3. در مورد خونه بهت بگم، بخوای خونه اجاره بکنی حتما تو اجاره خونت نوشته باشه کوشه داشته باشه. یعنی چی؟ ببین آلمانیا، حالا کشور دیگر رو زیاد مطمئن نیستم، ولی توی کشور آلمان چون که آشپزخونه گرونه، وسیله آشپزخونه گرونه، وقتی خونه رو تخلیه میکنن کابینتاش هم باهاشون میکنن میبرن. یعنی کل آشپزخونه نیست، یا ممکن یه خونه آشپزخونه نداشته باشه، ممکن کابینت نداشته باشه، ممکن گاز نداشته باشه، ممکنه سینک نداشته، چیزای اولیه آشپزخونه نداشته، چه برسه چیزای دیگه، حالا مبله باشه یا نه. حتما توی اون تبلیغی که داری در مورد خونه می‌بینی نگاه بکنی که کوشه داره یا نداره، یا اگه توی تبلیغاش ننوشته حتما با صاحبخونه اینو مطرح بکن که آشپزخونه داره یا نداره. پس اینجا واسه همین اینجا کوشه رو واسه همین آورده گذاشته، چون ممکنه حتی کوشه داشتن یا آشپزخونه داشتن به عنوان موبیلیت در نظر بگیره. ممکنه خالی باشه فقط یه نه آشپزخونه داشته باشه، بازم موبیلیته. ولی به صندلی یا مثلا چیزایی که مبلمانی که تو خونم هستن میگم موبیلیت. پس این نکته بود که در مورد اجاره کردن خونه است. تو Buchstabe C میگه das ist eine Person oder eine Firma. Sie vermietet die Wohnung oder das Haus und bekommt die Miete. پس گفتم کسی که داره اجاره میگیره بهش میگن صابخونه، bekommen یعنی گرفتن. پس میشه vermieter. Buchstabe C پس میشه پاسو نمره 2. Buchstabe D. Man bezahlt sie zusammen mit der Miete. Miete میشه به همراه. Zum Beispiel für Wasser, Müll oder Licht. میگه برای آب، برای آشغال. مول میشه زباله همون آشغال. لیشت میشه برق.
میگه برای برق ممکنه چیزی رو پرداخت بکنه. پس این میشه همون نبنکوستن که خودش علامت زده. نمره 1 میشه بوخشتاب د. پس با هم دیگه یه درک مطلب بخونیم و آشنا شدیم با اینکه چطوری یه خونه رو میخوایم اجاره بکنیم، به چه نکاتش باید توجه داشته باشیم. میریم صفحه بعدی. یه درک مطلب دیگه داریم اینجا که این درک مطلب رو با هم دیگه میخونیم. نوشته lesen Sie die Profile, wer wohnt wo, ergänzen Sie die Namen. میگه چه کسی کجا زندگی میکنه. اینجا 3 تا تکست آورده سمت چپ و 3 تا عکس سمت راست آورده که باید توی تصویر نگاه بکنیم کدوم تکست برای کدوم عکسه. اولی رو میخونم. نوشته مارلین 32. Wir wohnen in Korneuburg, das ist nicht weit von Wien. Wir haben ein Haus mit Garten. Das Haus ist groß und der Garten ist wunderschön. In Korneuburg gibt es eine S-Bahn, Geschäfte und Cafés. Wir haben ein Gästezimmer mit 2 Betten. Bis bald. پس داره در مورد خونش میگه که توی کورنوینبورگ یه خیابونی هست توی شهر وین. نوشته وینی، همون وین. میگه که چی داره؟ Wir haben ein Haus mit Garten. Das Haus ist groß. پس ویژگیاشو داره میگه. Der Garten ist wunderschön. توی عکس نگاه بکن. کدوم یکی از این عکس‌ها بزرگ خونش گارتن داره و زیباست؟ پس میتونیم بگیم که نمره 3 درسته. پس hier wohnt نمره 3 می‌نویسم مارینا. چیزایی که گفتیم رو یاد گرفتی؟ خودت رو به چالش بکش. فقط کافیه یه سر به اپلیکیشن گوت ترین بزنی. آخر هر جلسه و دوره یه آزمون کاملا استاندارد مطابق با مطالب تدریسی طراحی شده تا خودت رو بسنجی. حتی میتونی پاسخ درست سوال‌ها رو هم ببینی تا مطمئن بشی همه چی خوب پیش میره. کافیه از اینجا اپلیکیشن رو دانلود کنی. هی میشه اینجا مارینا زندگی میکنه. خوشم نوشته das Haus ist groß und hat einen Garten. اوکی. میریم دومی رو میخونیم. نوشته Clemens 23. Hi, ich wohne in Solingen. Das ist bei Düsseldorf. Es gibt einen S-Bahn. Da bist du in 20 Minuten in Düsseldorf. Mein Haus ist klein, aber es ist ruhig und schön. Es hat 2 Schlafzimmer. Du kannst also im Bett schlafen. Nur am Wochenende bitte. خیلی خوب. این داره میگه که تو زولینگن دارم زندگی میکنم. اسم یه شهری تو آلمان که میگه ایست بای دوسلدورف، یعنی نزدیک، پیش دوسلدورف، یعنی نزدیک دوسلدورف. پس تو خود دوسلدورف نیست، نزدیک دوسلدورف. چرا؟ چون میگه که دا 20 مینوتن این دوسلدورف، یعنی 20 دقیقه فاصله داره تا دوسلدورف. حالا ویژگی خونش رو میخونیم. Mein Haus ist klein, aber es ist ruhig und schön. کلاینه ولی روحیش و شونه. کجا روحیش و شون بود؟ جاهایی که خارج از شهرهای اصلی بودن یا خارج از شهر بودن. پس تو این تکست اگه دقت بکنی نمره 2 بیشتر بهش بخوره تا نمره 1. چرا؟ چون که خونش شیوونی داره، جلوش کم دیگه سطح ویلایه، چون 2 طبقه است. مثلا عکس اولی رو اگه نگاه بکنی چند طبقه است. پس نمره 2 پس براش. پس میشه hier wohnt Clemens. اینجا می نویسم Clemens. Natürlich Nummer 1 ist Anna, ولی می خونمش. Hallo, ich zeige dir Berlin. Das ist richtig Berlin. Ich wohne in Charlottenburg. Meine Wohnung ist modern und praktisch. Auf der Straße gibt es eine Bäckerei. Das ist super. Die Wohnung ist in der 3. Etage. Gäste können auf der Couch im Wohnzimmer schlafen. Kitesurfer sind immer willkommen, auch am Wochenende. پس این داره در مورد خونش توی برلین صحبت میکنه و داره توی خیابون شارلوتنبورگ داره صحبت میکنه. ویژگی خونش رو میخونم. خط دوم میگه Meine Wohnung ist modern und praktisch. Auf der Straße gibt es eine Bäckerei. خیلی خوب. میریم نمره 1 رو میخونیم. میشه Hier wohnt Anna. من اینجا می‌نویسم Anna. پایینش نوشته Die Wohnung ist modern und praktisch. پس توی تکست اومده و پس میشه Anna 28.
خب درسمون تا اینجا بود. درسمون پس در مورد یه نگاهی داشتیم به داتیو و در مورد خونه وونوگ و هاوس بود توی کشور آلمان و یه سری ورچاست یاد گرفتیم و اینکه برای اجاره کردن خونه باید چه ویژگی‌هایی داشته باشه خونه و نحوه اجاره کردن به چه صورته. ازت میخوام که اوبونگ‌ها و تمرین‌های آخر اینو حل بکنی و امیدوارم جلسه بعدی ببینم. تا جلسه بعدی، خدافظ.